رو به جلو ون بیساکای برو پسر ون بیساکای بفرست تو دروازه ون بیساکای Welcome to my video. I'm Raisel. Welcome to میخوام یوتیوب انگلیسی کار کنم بچه. خوش اومدید. سلام بر یوتیوب، خوش اومدید به چنل خودتون. امیر حسین هستم. اومدیم با یک ویدیو دیگر با سلطان همه چی عشق. حالا دیدی که اینقدر خوش دوست داشته باشه بچه. اومدیم به سراغ یه ویدیو دیگه، یک جزیره مرگ دیگر با تیم‌های بزرگ اروپا و ببینیم که بزرگترین تیم اروپا کیه؟ اینتره. من طرفدار اینترم دیگه، اینتر فنی از قدیم بود. حالا همیشه بین میلان و اینتر دعوا بود برای من از بچگی، ولی اینتر دوست دارم. اصلا ربطی به تارمی نداره. بریم ببینیم که کدوم تیم در اروپا میتونه در جزیره مرگ ما موفق بشه بچه یه نظر میخوام ازتون انصافا داخل کامنت ها بنویسید. ببینید الان بگید ببینم این طیف رنگی رو تو تصویر دوست دارید یا اینجوری؟ این دیفالتشه، میبینید؟ اینو بگید داخل کامنت. خیلی دوست دارم نظر. ببینید چقدر فرق میکنه. بس میگم این خوب باشه. حالا بگید دیگه، بگید من بذارم رو دیفالت یا همین دوست دارید، چون خیلی تاثیر میذاره تو پوست و رنگ و ناکو سبز میکنه بعضی جاها، چون پشت نورش تغییر میکنه. بریم سراغ ویدیو و قارکشی رو انجام بدیم که کی به کی میخوره. لایک و سابسکرایب زنگوله. بریم سراغ ویدیو. این جزیره مرگ ماه الان و دارید شما تیما رو توش میبینید که کی به کیه. خب امیدوارم لگ نخوریم. بریم ببینیم قارکشی اول کدوم تیم میخوره به کدوم تیم. این خیلی میتونه جذاب باشه. بابا یزیدمون اولی اینتر. ببینیم اینتر با کی بازی میکنه. من دوست دارم اینتر هست شه. بریم ببینیم که اینتر قراره با کی بازی کنه بچه‌ها. اینتر با کی قراره بازی کنه؟ با سمت پایین. خب اینتر با سمت پایین. خب بچه‌ها میشه اینجا دیگه، میشه با منچستر یونایتد. همینطور که می‌بینید بازی منچستر، بابا قرمزتون رو بپوشید. آخه کی گفت برید این رنگی بپوشید؟ بازی دو تیم، ترکیب دو تیم رو می‌بینیم اینجا. ترکیب تیم مهدی طارمی چرا تو نیست؟ اصلا ربطی به طارمی نداره. امیدوارم که این خودش تعویض کنه با این ترکیب اینتر. بابا این چه ترکیبیه؟ مثلا دیمارکو چرا بیرونه؟ دومفریز چرا بیرونه؟ دیگه من دست نمیذارم چیزی که دیفالت گیمه و سلطانم اونور نوکه، یعنی کنار نوکه بچه‌ها. ببینیم که چیکار میکنن برای بچه. بریم سراغ مسابقه و بذارم با هم دیگه بازی کنن. خب بریم ببینیم که دو تیم چیکار میکنن. برو تو دیگه. بریم دو تیم جذابی که من دوست دارم اینتر بزنه. امیدوارم ضایع نشم. فینال اینتر داشته باشیم با رئال. بله در متروپولیتانو سان سیرو نوشته ژوزپه مئاتزا. کیت جذاب این فصل اینتر رو داریم. بریم بسم الله الرحمن الرحیم. خوش اومدید به فوتبال جذاب اینتر یونایتد. فرصت هست اینتر جون مادرتون حمله کنید دوستان. قطعا لازم مهره‌ای زور اینتر میچربه به تیم خوبه. منچستر یونایتد قدمت داره ولی الان تیمی نداره که بتونه رقابت کنه. یا ابوالفضل میره مهاجم نوک جوان منچستر یونایتد، ولی یک بیا بهش میگه آقای یان زومر. افلیج و دوله رو نگاه کن اونجا، خواهد تو سرت کنن واقعا. میده پایین. زیلینسکی رئیس جمهور اوکراین. زیلینسکی داداش میشه یه دوتا حمله به هم بکنید؟ میخیتریان هاکان چرانوغلو. هاکان و اینا هم بخواد مساوی کنن دیگه، من باید چی کار کنم؟ رو دروازه میفرسته. فرصت است برای منچستر. هاکان چرانوغلو. خاک بر سر دو تیم مساوی. من مجبورم فوش بدم چون اصلا تلاش هم نمی کنن. پاس زیبا. خاک. موقعی که میگم دومفریز و دیمارکو نیستن اینجوری تیم گن میزنه یعنی همین. ون بیساکا خیلی بازیکن نابود کرد منچستر یونایتد. بدید جلو. اصلانی تورام بزن اصلو. وای تارمی کجایی تارمی؟ آیا مسابقات پنالتیه اروپا رو میخوایم ببینیم تو این جزیره مرگمون؟ آقا یکی داخل کامنت بگه من چیکار کنم اینا رو؟ همش میرن مساوی میکنن. گرنچو یا گرنچو هر کی یه چیزی میگه. فردای من خیلی وقته که گذشته ازش. کی زد؟ وای انتونی. دوستان چه میبینیم ما؟ اینتر ریسن داره حذف میشه از یونایتد شکست ناپذیر. خاک بر سرت. حیف اینزاگی دوست دارم. باستونی هاکان چرانوغلو نوکرتونم. بریز رو دروازه. زیلینسکی زیرش. بله دومفریز اومده به زمین. دومفریز. بابا چرا طارمی رو نمیاری تو؟ اینزاگی همیشه باید خراب بکنی. طارمی تازه دوتا پاس گل داد، بهترین بازیکن زمین شد. خاک تو سرتون کنن یه حمله نکردید. طارمی تازه به زمین میاد. دقیقه 87
به درد نمیخوره. خاک بر سر مدافعین 3 مدافع بودنی. من خیلی 3 دفاعی دوست دارم چون کلا طرفدار فوتبال ایتالیام و اون تایمی که استقلال 3 دفاعی با استراموچونی بازی میکرد واقعا بهش اومده بود. بازی استقلال رو دنبال میکردم. الان میگن وای تو استقلالی هستی که اون موقع بازی استقلال رو میدیدی. ولی تو ویدیو میام با پرسپولیس قهرمان لیگ نخبگان میشم. عجیب نیست؟ بله آقای گوت تونستن که تیمشون رو یه مرحله ببرن بالا. همینطور که در صحنه میخواید ببینید اینتر از جدول ما به بیرون میرود. نقشش هم با خودش میبریم بیرون. یه رئال اینجاست. مسخره. منچستر میاد به تنهایی یه گوشه از مپو میگیره دستش. حلالت سلطان. خب تیم بعدی که میتونیم داشته باشیم کدوم تیمه؟ تیم بعدی بایر مونیکه. ببینیم بایر مونیک با کی بازی میکنه. بایر مونیخ با کی میخواد بازی کنه؟ با سم این شکلی بچه. بایر مونیخ این شکلی. اونجا که نمیکشن از اینجا میکشن دیگه. میشه این بچه ها. بایر مونیخ میشه این بازیش با رئال همیشه مادرید. الانه که رئال باید عیارش معلوم بشه. ترکیب دو تیم رو میبینید. من یه گندی زدم برم اونو درست کنم برگردم بچه ها. ترکیب دو تیم این شکلیه. خب بعد از برطرف کردن گندی که من زدم، گندی که یعنی باگ پسه بچه ها، الان بریم داشته باشیم اون سم قیافه جمال موسیالا میبینی که فیس نداره. انشالله در آپدیت جدید خواهیم داشت با اینکه کیتای جدیده و ببینیم که دو تیم چیکار میکنن با هم. بله ریسن با جیب خودش این مسابقات رو ران کرده و میفرستن این تیم‌ها رو برن با هم دیگه مبارزه بکنن. بله همچنان میبینید رئال مادرید بایر مونیخ. نویر کیم جون اون بود. نه اون اشتباه شد. فکر کنم اگه اشتباه نکنم اشتباه کردم. خب بریم شروع بکنیم. ببینیم که بایر مونیخ و رئال خیلی حساسه به نظر من. امروز رئال مادرید امباپه رو داره، اندریکو داره، رودریگو رو گذاشتن بیرون اگه اشتباه نکنم. وینیسیوس هم تو بود. یعنی رودریگو هم توی چیزی که دارم میبینم همه رو بازی دادن. حالا اونور ما تو اینترمون همه رو نیمکت بودن و پد والورده، رودریگو دیگه. رئال اینجام قهرمان باشه دیگه به نظر من باید هر مسابقات اروپایی رو دیگه جمع بکنیم بساطشو. جمال موسیالا فرصت کینگزلی کومن. مثل که این دو تیم میخوان حمله بکنن. فکر کنم 2 مهاجمه داشت رئال بازی کرد. یادم نمیاد چجوری هر 4 تا بازیکنش تو ان. اندریکو، وینیسیوس، رودریگو، امباپه. مشکل در انتقال صدا داریم بچه‌ها. امیدوارم که مسئولین رسیدگی بکنن سریعا. خطایی که می‌بینیم یشوا کیمیچ به روی والورده انجام داد. فرصت از اینیسیاری به از فرد والورده و نیمه اول پایان میرسه. خدایا مشکل صدای ما رو برطرف کن. مشکل دارین در انتقال صدا دوستان. امیدوارم این الو 10-2 دوستان لطفا اینو اوکیش کنید دیگه. من مشکل دارم الان صدا نمیاد بعضی موقع. امیدوارم بچه‌ها مشکل نداشته باشن. بریم نیمه دوم داشته باشیم. بازی کاملا 2 طرفه بود، یعنی 2 طرف حمله می‌کردن. اوپمکانو یکی از گوتایی که ازش نام میبرن بچه‌ها تو جاهای مختلف در رسانه‌های مختلف. فرصت هست برو کینگزلی شود نداره ولی از سرعت و دریبلینگ بالایی برخورداره. کینگزلی کومان میبینیم هری اومده که بالاخره جام بگیره با اینکه یه جامای توسکی گرفته ها. حلزون از سرعتش از این حلزون سرعتش از توماس مولر بیشتره. توماس مولر وای چی داریم میبینیم در این مسابقات. 3 ساعت دارم زرم امروز تو حرف نزن اصلا. امروز اون از اون اینتر تعریف کردم میگه باریکلا توماس. قبلا هد میزد با لواندوفسکی چون یه جوری فامیل حساب میشن لواندوفسکی و مولر. خودتون میدونید چه لحاظا با هم فامیلن. واقعا نمیتونم حدس بزنم کدوم تیم میاد بالا. انقدر داره مسابقات جزیره مرگامون عجیب میره جلو. توماس مولر یعنی ما استقلال پرسپولیس هم اگه دوست دارید بندازیم لاین تیم اروپایی بگید چون اسم میکنم اونا هم نتیجه بگیرن. اینقدر مسابقات عجیبه. تمام خداحافظ رئال مادرید. من چی گفتم؟ من فکر کنم اول گیم گفتم فینال رئال دو اینتر میبینیم. آره رئال مادرید افسات رئال مادرید پنالتی. خب برو بیرون. رئالو بردیمش بیرون. خب بچا بایر مونیخ میاد اینجا و کل این مپ صورتی میشه مال بایر مونیخ. همینطوری که میبینید این شد. الان بریم ببینیم که تیم بعدی کیه. در عین ناباوری رئال رو باهاش خدافظی میکنیم. بریم ببینیم که تیم بعدی کیست. ریسن مسابقاتو از جیب خودش پرداخت کرده. ای بابا منت نزار. منچستر سیتی
المنچستر الباکی بازی میکند. منچستر با پایین بازی میکنه بچه. پایین قاعدتا میشه این دیگه، میشه منچستر یونایتد. چه بازی بشه، یعنی اگه اونجا منچستر یونایتد بتونه ببره به نظر من واسه قهرمانی اومده. بریم با این ترکیب دو تیم همونطور که دارید میبینید این شکلی ترکیبا و ببینیم که سیتی که ذره محافظه‌کار بود به نظر من ترکیبش، میتونه جواب بده جلوی گوت آنتونی یا نه. اتاق وی آر میبینیم که ثابت ایستادن و عکسای لالیگا توی اون تصویر اون کوچیکشونه، مثل که دوباره صدای ما پریده. اگه صدای گیما نداریم دیگه بدونید داستان چیست. از این زاویه داریم میبینیم ما. ببینیم که دو تیم چیکار میکنن. از زاویه مربی اومدن، گفتم شاید یه ذره وضعیت بهتر بشه این شکلی. لطفاً دقت کن در پست دادن خود فیل فودن، مثل که پدر او عاشق فیل بود و گفت من پسرم باز بشه فیل میذارم. درسته فیل در زبان انگلیسی فیل نیست، ولی بالاخره گفت به هر زبونی از دنیا شد اسمشو میذارم. چرا شروور داری میگی؟ داری شروور میگی در اصلا خورد میشه. خب دوستان دوربین رو درست کردم، میذاره رو مخم بود اون فاز دوربین. کارلز واکر پاس بلند، هریکن. بابا یه داره هریکن کی آخه؟ خیلی بازی کسل کنند. بدترین بازی که تا الان دیدم این بازی بوده. آنتونی فرصت رو به جلو هست، فرصت برای منچستر یونایتد. خیلی منچستر سیتی بد بازی کرد و نیمه اول 0-0. لوک شاو رو دروازه، فرصت برای منچستر یونایتد. وای خدا، با یه جوون تو نوک حملهشون دارن میتره کنن به نظر من منچستر یونایتد. یا حالا این سن برناردو سیلوا رو به جلو. وای هولند. حس میکنم اولین بازی پنالتیمون رو خواهیم داشت. نه آنتونی گوت. وای مونت رو به جلو. وان بیساکای برو پسر. وان بیساکای بفرست دروازه. وان بیساکای حاجی گل زد. وان بیساکا رو دروازه میفرستن، فرصت دوباره برای منچستر یونایتد. واقعا داره شورش در میاد دیگه. آخرین موقعیت میتونه باشه واسه منچستر سیتی. کوین دبروین خاک بر سرتون و تموم. یونایتد اصالت دار. تیمی که حذف شد منچستر سیتی بود، باش خدافظی میکنیم منچستر رو. بچه همینطور که میبینید منطقه آبی کاملا برای منچستر یونایتد شده و اون منطقه رو در سلطه خودش داره و بیشترین، یعنی کاملا 50% جزیره برای تیم منچستر یونایتد. تیم بعدی ما چه تیمی میتونه باشه؟ 4 تا تیم مونده. کی میره بالا پسر؟ الان داره دوباره بایر مونیخ در میاد. کار سخت بایر مونیخ و بارسلونا که داره سوسکی و لیورپول میتازونن اون گوشه موشه ها. میچرخونیم. بایر مونیخ سمت راست خودش. وای که سلام به منچستر یونایتد. این میشه اون مسیری که باید بایر مونیخ بره واسه فتح. چه فوتبالیه. ترکیب دو تیم رو میبینیم و بریم ببینیم که با جوانان خودش میخواد چیکار بکنه منچستر یونایتد. اونور لروی سانه رو داریم و چه ترکیب خوبی هم داره اونور تیم منچستر یونایتد که با لباس دوم آبی خودش بازی میکنه. یونایتد خیلی جذاب، لباسش خوشگله. برونو فرناندز دوستان لطفاً حمله خود را آغاز نموده و گل بزنید. حالا اینسان کیکس کومان، پاس رو به بالا، هری کین اونانا، جمال هری کین فرصت رو به جلو. هری کین. خیلی دارن شیک بازی میکنن دو تیم، سرعت بازی به شدت بالاست. این سم بایر مونیخ رو به جلو میفرستن، فرصت در کینگز کومن. نه دیگه نه. دقیقه 40 آیا میتونیم نیمه اول گل داشته باشیم؟ لوک شاو پاس میده این سم، فرصتی که نویر. نه بابا با این بچه گل نمیخوره. مانوئل نویر. نیمه اول 0-0. لایمر کینگز کومن رو دروازه. هری کین. منچستر میخواد ببره. آیا منچستر میخواد ببره؟ حالا ضد حمله واسه تیم بایر مونیخ. دقیقه 79. بریم جلو ببینیم اکثر گلا تو این دقیقه زده شده تو این مسابقات. و پنالتی رو داریم. تموم شد. دو تیم زورشون به هم دیگه نرسید. اونانا چیکار میکنه در آزمان منچستر یونایتدی که اصلا ازش راضی نیستن هواداران و گل میشه اولیش. میگه من زدم. خب گارناچو میزنه. گارناچو نویر تشخیص داد ولی نه. لروی سانه که موهای خودشو زده و توی دروازه. لروی سانه موهای خودشو نزده، جمع کرده موهاشو. آنتونی گوت. ببینیم که این بازیکن خراب میکنه. آیا
آنسونی نه پسر بلد فوتبالو. به دوران آژاکسش برگشته. هری کین سلطان ببینیم اینجا هم نمیخواد جام بگیره یا نه. جامای رسمی بگیر داداش. بله یه گوت دیگه. هری کین وای تشخیص داده بود. حرکت میکنن میزنن وای سلام علیکم. حالا جمال موسیالا و اونانا جمال و توی دروازه. اگه گل بشه پنالتی، بعد یه بایر گل بشه تمومه. میزنه برونو. حالا این توپ گل شه تمومه. اصلا فوتبال آلمان خوشم نمیاد ولی احترام قائلم براشون، چه تیم ملیشون چه لیگشون. حالا ببینم یاشوا کیمیچ تمام میشه و خداحافظی میکنه با منچستر افسانه مسابقاتمون که واقعا خوب بودن، شایسته بودن، من دست میزنم. منچستر رو میدیم قاطی مرغا. خدا نگهدار. خب و اینجاست که بایر مونیخه که کل مپو میگیره برای خودش و کاملا داستان رو برعکس میکنه و جذاب میکنه به نفع خودش. 3 تا تیم مونده، خیلی دیگه مسابقات داره جذاب و جدی میره جلو که باز هم بایر مونیخ حاجی دارن پاره میشن بایرنیا. هر بازی ببینیم بایر با کی بازی میکنه. ملاکمون نمیدونم کیه در حال حاضر الان. با اون جهت بایر مونیخ با کسی بازی نمیکنه. الان ملاک ما کیه بچه‌ها؟ یعنی ملاک ما اینجا باشه یا اینجا باشه؟ ملاکو میذاریم اینجا، دقیقاً جایی که از این پس ملاکو میذاریم اینجا بچه‌ها. اگه چپ این بالا در بیاد اینجا میشه بارسا، اینجا میشه لیورپول. ببینیم کدوم در میاد. تا هر کدوم نزدیک‌تر بود اونو با بازی میکنیم که ببینید اینجوری میشه بارسلونا. بیایم بپذیریم که این بارسلوناست. این دقیقاً از اینجاها میشه حدوداً میشه این. میشه بارسلونا بازی بعدی. وای بارسلونا چرا همه بازیکناشو گذاشته بیرون؟ اصلا چیزم نبرده، لواندوفسکی هم نبرده. بریم ببینیم یه 41 که گذاشتن نوک حمله‌شو. نمیدونم بارسلونا چرا اینجوری ترکیب چیده. خب بذار من برعکس بردارم، بارسلونا رو اینور بردارم که یه لحظه من بتونم ترکیبشون رو درست کنم. واقعا لواندوفسکی تو نباشه خب معلومه چه اتفاقی میفته. جنبه نامردی هم نیست. یارو 41 نوک حملش، چرا باید لواندوفسکی بیرون باشه؟ دروازه‌بان بود یارو. رافینیام بره مثلا اینجا، پسرم بره بیرون، گاوی بیاد یا مثلا پدری بیاد. اینجای گوندوگان هم پدریو میذارم که گوندوگان رفته بارسلونا، الان شد ترکیب بارسلونا. بریم که اینو بازی بکنن و ببینیم که کی میبره مسابقه. سن سیرو میزبان مسابقه است بارسلونا. یارو میبینیم که لواندوفسکی و یاشوا کیمیچ کاپیتانن. بارسلونا یا وارد زمین میشن. آراوخو که در بازی تیم ملی ایران در مقابل اوروگوئه واقعا عددی نبود. ببینیم که الان جلوی بایر مونیخ میتونن حرکتی بزنن یا نه. حالا من نمیدونم چرا بعد اسم بازی ایرانو بیارن وسط بازی بایر مونیخ. خب بارسلونا سانه، لروی سانه. ببینیم بارسلونا میتونه فینالو ببینه و لیورپولی که بدون بازی به فینال رفته همین الانم. فرصت برای هرن حاجی خیلی زود زدن. کینگسلو کومان یکی از تک گل‌های نیمه اولیه این مسابقات، مثلا که بایر مونیخ بسته واسه قهرمانی. خب رو دروازه میفرستن. فرصت برای بارسلونا ترشتگن. امیدواریم زودتر بهبود پیدا کنه و برگرده به دوران فوتبالی خودش و فوتبالو کنار نذاره. رافینیا بفرست دیگه رو دروازه. رافینیا لواندوفسکی کورنر. فرصت این سم دیونگ یامال. نه این توپا نمیشه دروازه. نویر رو وا کرد. فرصت این ضربه. نیمه اول تموم شد. یکیش به نفع بایر مونیخ. فعلا به نفع هیچ کدوم نیست ولی تیمی به نفع هری کین. این ضربه از هری کین. رشتگن. اصلا بارسلونا خوب بازی نمیکنه. گاوی بریزو دروازه دیگه. آها لواندوفسکی. وای خدا دوست داشتم این توپ گل شه. ببینیم واکنش لواندوفسکی به تیم سابقش اگه بهش گل بزنه. تموم. بایر مونیخ در مرحله بعد در فینال. همینطور که میبینیم بارسلونا رو میبریمش در بیرون از جزیره و میمیره این تیم. خب بچه همینطور که میبینید از چپ و راست بایر مونیخ محاصره کرده لیورپولو و بریم که ببینیم برنده این مسابقه کیست. واقعا تیمش کامل بایر مونیخ، یعنی لیورپول قابلیت اینو داره قشنگ بزنه حاجی. وای قابلیت اینو داره قشنگ بزنه بایر مونیخ. با لباس مشکی خودشون میخوان بازی بکنن و بریم ببینیم که چه اتفاقی میفته توی مسابقه. سن یعنی تو، سیرو یعنی تو سیری، گشنه نیستی. بله ویرجیل فان دایک دروازه‌بان و
بازیکن‌های لیورپول لباسشون یکیه، اصولا نباید دروازه‌بان لباس شبیه بازیکن باشه. داور نمیبینه یا بعد ناظر بازی و بازی رو شروع میکنه. اندی رابرتسون ولی واقعا تیم شایسته دیاز، وای چه کفی کشید اونجا رو دروازه و نویر. پاس عالی داروین، خیلی داره بهتر بازی میکنه تیم لیورپول. فرصت از آرنولد، داروین، نونیز، نویر، محمد صلاح این سم، شابوشلای، داروین، دوباره این سم، شابوشلای، فرصت الیوت، پاس به پایین آرنولد، بفرست آرنولد رو دروازه، وای. و نیمه اول 0-0. بازی خیلی بوی پنالتی میده در نیمه دوم تا الان. جمال موسیالا بریز رو دروازه، وای. فرصت از کمان که خیلی گل زده، وای کاشته باگ پس. احتمال فراوان اینو یاشوا کیمیچ گل میکنه، احتمال 99%. بیا چون گفتم 99 گل نشد، حال کردی؟ لایمر، فرصت هست، فرصت هری پنالتی میتونست باشه، وای. دیاز بزنید، تو رو خدا بزنید. الیوت رو دروازه میفرسته، آرنولد چه پاسی، وای مساوی و پنالتی، چه معلوم بود زورشون به هم نمیرسه. کمان، کینگسلی کمان، پنالتی اول. آلیسون بکر درونه در لیورپول. داروین، حس میکنم گل نشه، حس میکنم دیرم شده. سانه پنالتی های خوبی میزنه و بله این کارم انجام. لوئیس دیاز که خیلی خوب بازی کرد، میتونه اینجا خراب بکنه و گند بزنه و گل. نه امروز روزشه. هری کین استاد میتونه امروز خراب بکنه. بله این کارو کرد، اینجوری هم میکنه. مصلاح. سلام علیکم. جمال میتونه خراب کنه. وا تموم شد کریر بایر مونیخ. اینجا الیوت میتونه تموم بکنه کریر بایر مونیخ و این کار انجام میده با پای چپ خودش یا نه؟ الیوت نه نویر بشینید پای گیرنده هاتون. نمیدونم کی داره میزنه، امیدوارم که هر چی باشه خیر باشه. گل نشه، تموم گل بشه، ادامه داره. گل نمیشه. آلیسون جواب نویر داد. پیروزی نسل جدید بر نسل قدیم. حالا آلیسون زیاد نسل قدیم هم نیست. قهرمان شدن. یاشوا پسر بلند شو، ان شاءالله مسابقات بعدی. ولی شما باید دکمتون زده شه از جزیره مرگ. میگیم آقای بایر بیا برو بیرون پسر. یعنی به همین راحتی میتونید شما یه تیمو بندازید بیرون. بچه همینطوری که میدید در جایگاه اولی و کل جزیره رو لیورپول میگیره دستش با یک بازی، با منطق، با منتال. دمتون گرم که تماشا کردید. لایک و سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید و تا یک جزیره مرگ دیگر بدرود.